بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در قرآن عظیم شان می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا. و همچنان در سوره زخرف آیه 10 خداوند متعال می فرماید: الذی جعل لكم الارض مهدا. دوستان، ما در برنامه‌های گذشته در رابطه به مسائل زمین و آن موضوعاتی که تعلق دارد به زمین که خداوند متعال این سیاره را به خاطر زیست ما انسانها آفریده هست و ما بالای این کره خاکی زندگی میکنیم صحبت‌های کردیم. چون که برنامه ما در رابطه به شگفتی‌های آفرینش هست، به این معنی است که ما کوشش میکنیم که نصوصی که در قرآن کریم ذکر شده است یا در احادیث پیامبر صلی الله علیه وسلم بیان نموده است، او را با علم امروزی یا پیشرفت و ترقی بشر که در عصر فعلی اونها به او دسترسی پیدا کردن تطابق بدهیم. در بیشتر موارد ما در رابطه با پیشرفت و ترقی بشر و انسانها که در رابطه با جهان دارند ما نصوص شرعی داریم، خصوصا در قرآن کریم به اون مسائل اشاره شده است. یک نقطه قابل یادآوری است دوستا، موضوع امروزی بحث ما است که زمین قابل زندگی هست، قابل حیات هست، قابل زیست هست. به خاطر ازی خداوند زمین را آفرید که ما انسانها و دیگر زنده جانها بالای زمین زندگی بکنند. خصوصا دوستا آن مخلوقی که در زمین هست و مخلوق متحرک هست، یعنی زنده هست یا جنبنده ها هست. خداوند این زمین را برای اونها آفریده است. ببینید در روی زمین خیلی مخلوقات زیاده هست، یعنی چیزهایی را که خداوند متعال آفریده است. قسمی که علما در تقسیم بندی این مسائل میگویند که چیزی که در روی زمین وجود دارد مثلا از جمله مایعات هست، جمادات هست، نباتات هست و حیوانات هست. یعنی همین کائنات یا موجوداتی که در روی زمین هست در نتیجه تقسیم بندی به همین 4 دسته میرسد یا تقسیم می شود. چیزهایی که در روی زمین است یا مثلا قسمی که عرض کردم یا جمادات است مانند کوها یا سنگ و یا دیگر چیزها، و یا مثلا مایعات است مانند آب و دریاها که میبینیم، و یا نباتات است مانند درختها، سبزیجات، سبزه ها، گل ها، میوه ها و دیگر چیزها، و یا حیوانات هست که اون مخلوق یا اون جنبنده ها است که در روی زمین زندگی می کند، که انسان هم یکی از جمله همین زنده جان ها است که در روی زمین زندگی می کند. و این زنده جان ها انواع مختلفی را دارد که یک نوع از این زنده جان ها انسان است. یعنی زنده جان ها چی معنا؟ به این معنی است که اونها مخلوق متحرک هستند و همون اوصاف زنده در اونها موجود است. مثلا ما زنده چی رو میگویم؟ زنده او رو میگویم که مثل انسان واره میخوره، مینوشه، خواب میکنه، بیدار میشوه، حرکت میکنه، کار میکنه، این زنده جان شد. مثلا اوصاف را که انسان دارد یا دیگر زنده جان ها دارد، آیا جمادات دارد؟ نه خیر. مایعات دارد؟ نه خیر. مثلا جماد چی رو میگوید؟ همانند کوه یا سنگ در یک جای پرتابش بکنید در اون جای خود هست، بدون از اینکه نیاز داشته باشه به حرکت، بدون از اینکه نیاز داشته باشد به خوردن، به نوشیدن یا آبادانی و دیگر چیزهایی که زنده جان ها به او نیاز دارد. مثلا ببینید انسان زنده جان هست، ولی همین انسان به
هوا چی دارد؟ مثلا نیاز دارد که تنفس کند هوا را، اکسیژن را تنفس بکند. این از جمله نیازهای انسان است. وقتی که بالای انسان اکسیژن بسته شد یا بند شد، انسان میمیرد. مثلا ببینین وقتی که انسان در نتیجه عدم تنفس اکسیژن یا هوا اگر مثلا 10 دقیقه بالایش چی شود؟ بند شد، میمیرد. خاصتا مثلا اگر ببین انسان وقتی که در آب پرتاب شود میگه فلان غرق شد. چه معنا؟ یعنی در آب اکسیژن نیست که او را تنفس بکند و زنده بماند. همون سیستم تنفسی انسان بند می شود، بسته می شود، او نمیتواند که هوا تنفس کند، میمیرد در نتیجه عدم تنفس هوا یا اکسیژن. و یا مثلا بعضی اوقات ببینید که انسان در حالت اختناق قرار داشته می باشد. حالت اختناق مثلا وقتی که در جای باشد که در اونجا گاز هست و انسان او را چی میکند؟ همین گاز به مشامش میرسد، تنفس میکند، به مرحله اختناق میرسد که دیگر میمیرد انسان. مثلا این شد، این یک نیازهای بشر شد، نیازهای انسان یا دیگر زنده جان ها شد. یا مثلا ما میخوریم، غذا میخوریم یا آب مینوشیم، این جمله نیازهای یعنی زنده جان هست که ما توسط همین چیزها زنده هستیم. انسان هم به اکسیژن نیاز دارد، به هوا تنفس میکند. حیوانات اگر ببینیم مثلا اسب است، گاو هست، شتر هست، گوسفند است، هم زنده جان هستند. حتی پرنده ها زنده جان هستند، میخورن مینوشن. حتی حشرات میخورن مینوشن. این چیز یعنی همه زنده جان هاییست که در روی زمین قرار دارد و اونها به این چیزها نیاز دارد. پس زنده جان ها یا جنبنده ها یکی از مخلوقات خداوند هستند که در روی زمین زندگی میکنند. لذا وقتی که ما بحث زمین میکنیم به این مناسبت است که خداوند متعال در سوره زخرف میفرماید که الذی جعل لكم الارض مهدا. یعنی اگر این را به ترجمه تحت لفظی ما ببریم و او را ترجمه بکنیم به این معنی است که خداوند ذات است که برای شما قرار داده زمین را گهواره. خلاص مسئله تمام شد. ولی در بعد این آیت اگر ما دقیق شویم یا در ابعاد این آیت دقیق شویم خیلی مسائل در بر میگیرد. زمین را خداوند برای شما گهواره قرار داده است. گهواره یعنی چی؟ گهواره به این معنی است که یعنی اصلا گهواره در زبان فارسی ما را برای چی استعمال میکنه؟ برای یک طفل نوزادی که تولد میشد و در اونجا او گذاشته میشود و این گهواره برای این طفل نوزاد جای آرامش هست. جای چیز؟ جای آرامش است که این طفل نوزاد در همین گهواره باید آرام باشد، آرام بخوابد، راحت باشد. آب و هوایی که مثلا هوایی که در چاربر این چی است، این گهواره است، باید هوای مناسب باشد، نه آنقدر شدید الحرارت یا گرمای بیشتر باشد که این طفل اذیت شود، نه آنقدر سرد باشد که از شدت سردی یا برودت اذیت شود. تعادل هوا برای این طفل که در گهواره هست این لازمی هست. چرا؟ مثلا اگر درجه حرارتی که در همین چاربر گهواره است اگر شدید باشد، طفل از شدت گرمی اذیت می شود. و یا مثلا اگر چاربر همین گهواره هوا سرد باشد که مثلا بعضی اوقات به 20 درجه تحت صفر می رسد، این خیلی اذیت می کند انسان. شاید این طفل در نتیجه شدت برودت یا شدت گرمی اذیت شود، بمیرد. پس پدر و مادر برای طفل چی می کند؟ گهواره را در جای میگذارد که هوا در اونجا معتدل باشد، سبب اذیت طفل نشود. این گهواره است. خداوند متعال زمین تشبیه کرد به چی؟ به همین گهواره که زمین برای شما گهواره است. ما بالای زمین زندگی میکنیم، در زمین زندگی میکنیم. چگونه خداوند متعال
تشبیه کرد زمین را به چی؟ به معدن و یا گهواره. به خاطر از که دوستا زمینی که ما بالای زندگی میکنیم یا در آن زندگی میکنیم قابلیت زندگی را دارد. خداوند متعال تمام چیزها یا نیازهای بشر را در روی زمین برای ما فراهم ساخته است که ما از او استفاده بکنیم و بتانیم زندگی بکنیم، بتانیم زندگی خود را به پیش ببریم. مثلا در سوره نبأ خداوند متعال وقتی که میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وجعلنا النهار معاشا، مثلا 3 چیز در سوره نبأ خداوند متعال یاد کرد: وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النهار معاشا. 3 نیازهای بشر. اول گفت که خواب برای شما چیست؟ ثباتا، سبب آرامش شماست. خواب از نیازهای ما زندجان ها است. هر زندجان میخوابد، خاصتا در وقت شب. شاید بعضی ها در روز هم بخوابد، همان اطفال یا انسان های بیمار یا انسان های که به خواب نیاز دارند. اما وقت خواب وقت شب هست. شب را خداوند به خاطر خواب آفریده است. وقتی که شب شد همه زندجان ها به خانه های خود برمیگردند، خواب میشوند تا فردا روز، تا که دوباره شب تمام می شود و روز آغاز می شود و جهان روشن می شود. این مرحله خواب هست. لذا پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث مشهور خیلی زیبا فرموده است در رابطه با چی؟ در رابطه با پرنده ها فرمودن که لو تتوکلون علی الله حق توکله لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا و تروح بطانا. ای انسان ها اگر شما توکلتان همانند پرنده ها می بود، خداوند متعال برای شما هم به اساس توکلتان آنقدر روزی میداد مثل که برای پرنده ها میدهد. همانند اونها برای شما چی میکرد؟ لرزقکم کما یرزق الطیر. ولیکن در اینجا به این معنی است که توکل انسان ها نسبت به دیگر زندجان ها کمتر هست. مثلا ببینید انسان برای امروز خود خیلی غذا تهیه کرده است، برای فردای خود، برای 1 ماه، برای 1 سال. بعد از اون تشویش دارد که من 1 سال بعد چی بخورم. ولی پرنده ها چی میکنن یا دیگر زندجان ها امروز میخورن و برای فردای خود هیچ چیز آماده ندارن. و پیامبر صلی الله علیه و در اخیر حدیث فرمود که تغدو خماسا و تروح بطانا. این پرنده ها چی میکند؟ وقتی که صبح میشود به این معنی است که شب تمام شد. در طول شب این پرنده ها چی شده؟ خواب هستند. در همو چی؟ در همو آشیانه ایشان. در آشیانه خواب است پرنده ها. اگر آشیانهش مثلا در دیوار باشد، در خانه باشد، در درخت باشد، در کوه باشد، در هر جایی که باشد، در همو آشیانه خود میره، با چوچه های خود شب را سپری میکند. صبح شد، جهان روشن شد، این پرنده ها چی میشود؟ تغدو خماسا، یعنی از خانه هایشان بیرون میشوند شکم های خالی. خماسا چی معنی است؟ به این معنی است که شکم های خالی دارند. و تروح بطانا، وقتی که شام نزدیک می شود در اینجا بر می گردن و تروح بطانا، شکم هایشان پر و سیر می باشد. غذای خود را خوردن. در طول این روز در چی تلاش بودن؟ در این تلاش بودن که چگونه برای خود غذا تهیه کنه و غذا بخوره خودشان و برای چوچه های خود غذا را تهیه بسازه. این چیز زندگی به این معنی است که تمام زندجان ها در شب میخوابند. در شب چی است؟ میخوابند و در روز حرکت میکنند. لذا خداوند متعال فرمود که وجعلنا نومکم سباتا، خواب برای شما سبب آرامش شما هست. وجعلنا اللیل لباسا، و شب برای شما همانند لباس است، همه جهان را میپوشاند تاریکی شب. وجعلنا النهار معاشا، و روز را ما به خاطر چی آفریدیم؟ به خاطر معیشت شما ای انسان ها که کار بکنین، تلاش بکنین، کسب بکنین، حرکت بکنین و نفقه و روزیتان به دست بیارین.
ای چی از ای و جعلنا النهار معاشا. زمین قابل زندگی است برای کی؟ برای تمام انسان ها. حالی وقتی که ما آیه را خدمت شما عرض کردیم که خداوند متعال گفت که مهد از زمین، به این معنی است که مهدن خداوند متعال این زمین را به شکل آفریده است که قابل زندگی باشد، قابل حیات باشد. اینطور نیست که خداوند ما در زمین آفرید ولی شرایط زندگی ناممکن باشد، اینطور نیست، بلکه شرایط زندگی را هم برای ما برابر ساخته و آماده ساخته است. شاید در قدیم زمان مردم چی میکرد؟ در حتی مفسرین یعنی سابق در رابطه با تفسیر یا ترجمه همین آیات چی میکنن؟ شاید مسائل را بحث میکردن که امروز کمی پیشرفته تر بحث میشود در رابطه پیشرفته تر. چرا که امروز انسان ها خیلی ترقی کردن نسبت به انسان های 100 سال گذشته در تمام ابعاد زندگی. پس دین ما هم دوستا به دنیای ما تعلق دارد. دین و دنیا، خداوند متعال ما را امر کرده است که هم دین خود را حفظ بکنیم و هم دنیای خود را آباد بسازیم. پس در بین دین و دنیا رابطه تنگاتنگی هست. در رابطه به دین و دنیا رابطه تنگاتنگی هست. لذا امروز دوستان عزیز در رابطه به همین تفسیر آیت اگر ببینیم که خداوند متعال فرمود که ما برای شما زمین را چی قرار دادیم؟ مهدن. مهدن به این معنی است که یعنی قابل زیست هست، قابل زندگی هست برای شما، قابل زیست و زندگی است برای شما که بالای زمین شما زندگی بکنین و آرام زندگی بکنین بدون تشویش، بدون تکلیف و بدون اذیت. خداوند متعال شرایط زندگی را برای ما در زمین چی کرده است؟ برابر ساخته است. این معنای عزیز که الذی جعل لکم الارض مهدا، زمین قابل زیست است، زمین قابل زندگی است، زمین قابل حیات است. انشاءالله این موضوع را در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.